سلام بچه‌ها، حالتون چطوره؟ امیدوارم خوب باشید. خوش اومدیم به یه اپیزود دیگه با من. امروز می‌خوایم بریم دوباره با هم نون درست بکنیم و جان اومدم و هیچی دیگه. من گفتم دم غروب سرد و خمیر رو میخوام بیرون بگیرم، سریع بریم داخل همه کاراشو بکنیم. یه لحظه به ذهنم رسید چون این نونمون خیلی نون هیجان انگیزیه. توی نون پیاز داغ داره، زیتون داره، چیزای این مدلی داره که البته میشود حذف کرد ولی خیلی بامزه‌اش میکنه. میخوام ببینم آیا سبزی چیزی میتونیم متناسب باش پیدا کنیم. شاید بریم مثلا چند تا سیر بشینیم. من یه موسیر، اینجا بهش میگم موسیر، یه جور سیر کوهی دارم توی حیاط اون سمت، اونو میارم. عزیزم زمین رو میبینین چی شده؟ خوبی بابا؟ جونی بابا؟ قشنگه؟ اینجا چیزی گذاشتی برای ما؟ یه تعداد سبزی اینجا بود ولی انقدر اینجا درخت زیاده. یه مقداری چایوز داشتم اینجا. بریم ببینیم. مرغا تخم مرغ گذاشتن. سلام، چطوری بابا؟ خوبی؟ بهت خوبه؟ نترسی از من؟ نه بابا، نه بابا، نذاشتی نه؟ پایین. نه نه ترس، نه بابا، نه الکی. خب اینجا که خبری نیست، نه تخم مرغ نه سبزی. بریم ببینیم اونور موسیر داریم. به به، سگا پکوندن. چرا اینجوری؟ این همه جا برای بازی. این بس، بریم تمیزش کنیم. قدشون پایینه. بچه جون این چه کاریه کردی؟ این چیه؟ این چه کاریه ها؟ اینا چه کاریه؟ غلط کردم. خیلی فیلمی. چند تا رزماری هم میخوایم. خیلی خوب، بیاین سریع تا نور هست خمیرمون رو بگیریم. ما برای نونمون که خیلی نون ساده ای هم هست 400 گرم آرد میخوایم. آرد نول مثل همیشه. و اینو در ذهنتون میتونید داشته باشیم بچه ها. ما همیشه میتونیم 1% کمی و 1/10 1/15 1/20 از آرد نولمون رو کم بکنیم و بهش آردهای دیگری اضافه کنیم. آرد چاودار اضافه کنیم، آرد جو اضافه کنیم، آرد گندم کامل گندم که سبوس داره اضافه کنیم. من الان از این 400 گرم 50 گرم کم کردم و بهش آرد جو اضافه میکنم. شما میتونید هر آردی که دلتون میخواد اضافه کنید یا میتونید هیچ آرد دیگری اضافه نکنید، همش همون آرد نول باشه. 400 گرم آرد داریم که من از 400 تا 50 تاشو کم کردم و جاش آرد جو اضافه میکنم. میخوام مواد خشکم با هم ترکیب کنم. حدوداً 6 تا 7 گرم نمک داریم. 7 گرم مخمر فوری داریم. 1 تا 2 قاشق غذاخوری، زیاد حالا دقتش مهم نیست، شکر. و من اینجا 20 گرم روغن زیتون دارم که این بمونه. پس این شد ترکیب مواد خشکمون. با هم مخلوطش میکنم، میرزمش توی کاسه دیگه ای که بهتر مشخص باشه. و حالا همونطور که گفتم 20 گرم روغن زیتون اینجا دارم و 300 گرم آب دمای محیط. خیلی آب سردی نباشه. اگه آبتون خیلی سرده این 300 گرم رو نصفشو مثلا آب شیر بریزین، یه کوچولو آب ولرم قاطیش کنین که دماش کمی مثلا 15-20 درجه باشه. همه‌شو نریزید، یه مقدار آخرشو نگه دارید. شاید نیازی نباشه بسته به جذب آردتون. باقی آب رو میریزم. خیلی کم مونده. برخلاف میل باطنیم که از
کاسه های بلور و شیشه خوشم نمیاد. برای اینکه برای شما مشخص باشه و بهتر ببینید دیگه ناچار شدم، راضی شدم، بقیه آبم هم میریزم. ورز ویژه‌ای نداریم، قرار نیستش که اصلا ورزش بدیم، نیاز به همزن هم نداره. بنابراین در حدی فقط ترکیب بکنید مواد که گلوله آرد دیگه نبینید. ببینید به این مرحله که رسید، من 20 گرم روغن زیتون رو اضافه میکنم. از روغن خوراکی هم میتونید استفاده کنید، از روغن کنجد هم میتونید استفاده کنید. ببینید بچه ها الان چه شکلیه، خمیرمون جمع شده، اصلا هم بهش دست نزدم، نیازی نداره هیچ دستی هم بهش بزنم. میخوام که بذارم و اولین استراحتش رو بکنه. بنابراین روش الان میریم میپوشونیم، میذاریم یک جای گرم خونه که همچین جایی در خونه ما وجود نداره. بنابراین براش یک فضای نسبتا گرم توی فر به وجود میارم، میذارمش اون تو تا نیم ساعت سرب دیگه. یه مقداری خمیر میاد بالا، بریم داخل دیگه. نورم فکر کنم کم شده، ظرفامو ببرم. من این پیاله کوچیکامو خیلی دوست دارم، خودم درستشون کردم، بعد فرمولشون هم اصلا حفظ نیستم. خیلی در دورانی بود که تست میکردم، هر کدومشون با یه فرمول لعاباشون اصلا رسیپی نداره. بنابراین اگه بشکنمشون تموم شدن دیگه. بریم تو. خب بچه ها، همونطور که گفتم این خمیر باید بره یک جای گرمی بمونه نیم ساعت تا سرب. و من هر بار تکرار میکنم که شاید مثلا کسی دفعه اوله که میبینه این ویدیو رو، میتونید از فرتون استفاده کنید و بره توی فر رو بذارید روی دمای 100 درجه 3 دقیقه، سریع خاموشش کنید، بعد یه 5 دقیقه بمونید به یک گرمای متعادلی میرسه اون تو، و بعد خمیرتون رو روشو بپوشونید بذارید توی فر بمونه اون کار پروفر رو تا حدی. نه حالا اون دستمالی هم که روش میذارید و کمی آب اسپری کنید. میخوام که تو هر ویدیو تمام شیوه‌های ممکن رو بهتون بگم. یه اتفاقی که توی فر ممکنه بیفته اینه که یه مقدار روی خمیرتون خوش بشه. بنابراین من در ویدیوهای دیگری اقداماتی که لازمه انجام بدید که خوش نشه بهتون گفتم. امروز میخوام از تلفن استفاده کنم. یه راهکار دیگه است که خمیرتون رو کامل روش رو میپوشونه و دیگه خب رطوبت چون از دست نمیده، بنابراین خیالتون جمعه، اما بابت این کار باید پلاستیک استفاده کنید. یک مدل کیسه هایی هستن که دورشون کش داره، از اونم میتونید استفاده کنید، من ندارم. خیلی خوب، این از این. بریم پیاز داغ آماده کنیم. خیلی خوب. 37-8 دقیقه میگذره و گاز تولید کرده خمیرمون. همینطور که میبینید یه مقدارم حجم شده، بهتر بازش کنم. میخوام یه جوری باز کنم که در دفعات بعد دوباره از همین استفاده کنیم. دستتون رو یه مقداری خیس کنید. توی اینو ببینید، بهتون نشون بدم بعد چی کار کنید. خمیر رو از زیر بگیرید بیارید بالا به مرکز. همینو از طرفین انجام بدید، 4 طرف. دوباره به اندازه یه 20 دقیقه دیگه روش رو میپوشونم و برش میگردونم در همون شرایطی که بود. زیاد نکشیم، میشه بازش کرد. بره برای یه 20 دقیقه دیگه استراحت کنه. خب بچه‌ها، من برای این نونمون باید پیاز داغ درست کنم. میخوام پیاز داغی درست بکنم که به اصطلاح ما بهش میگیم پیاز داغ چیپسی، همون پیاز داغ کرانچی. نشستم قشنگ یه تعداد پیاز رو خورد کردم، بعد گذاشتم تو آب خنک
الانم میخوام که آبکشش بکنم، خشکش کنیم حسابی و بریم که سرخش کنیم دیگه. برای این پیاز داغ کرانچی و یا تورت، پیاز داغ چیپسی، ما نیازه که یک مقدار خیلی کمی این پیازامون رو حرارت بدیم. یعنی من الان یک ظرفی رو میذارم با آب جوش بیاد و در واقع بلانچ میکنیم پیاز هامونو، یک مقداری در آب در حال جوش بهشون حرارت میدیم، میاریم بیرون، آب کشی میکنیم، خشکش میکنیم و بعد در روغن سرخش میکنیم. اگر در خونه آماده دارید که بسیار خوب است، همون استفاده بکنید، ولی این پیاز داغ برای بین نان ما خوشایندتره، ولی میتونید از پیاز کاراملی هم استفاده بکنید. خب پیازها رو بریزیم توی آب در حال جوش. یه مقدار خیلی کم هم نمک میتونیم بهش اضافه کنیم. 5 دقیقه 4-5 دقیقه یه کمی که در واقع میبینید خودتون نرم میشه، یه کم که همون ترانسپرنت شد میتونید دیگه آب بکشیدش. بریم خیلی سریع اینو خشکش بکنیم. قشنگ این مقداری روغن بریزید درش بچه‌ها، 2-3 سانتی، و خب روغن پیازه دیگه، یعنی پیاز سرخ می‌کنید میذارید کنار، بعد میتونید از اون روغن برای غذایی که در طول هفته درست می‌کنید استفاده کنید. اگه خیلی روغنش داغ نشه و سیاه نشه، روغن خوش‌طعمی برای غذاهاتون هم میتونید ازش استفاده کنید. گرم شدنش مقداری طول میکشه. تو این فاصله خمیرمون رو یه دور دیگه چک کنیم، حسابی اومده دوباره بالا. بیارمش اینجا. خیلی خوب، این فولد دوممونه، درسته؟ دستتون رو مجدد خیس کنید. دوباره این سلفون میکشم. خوبیه این سلفونه این بودش که رطوبت خمیرمون رو در تمام مراحلش حفظ کرد. بریم سراغ پیازمون. روغنمون تقریبا داغ شده. من اینجا حجیم نمیریزم، کم کم میریزم که توش قرقاب بمونه و بتونیم خوب ترکیبشون بکنیم. کار زیادی نمیخواد، هم زدن نیازی نداره. یه مقدار صبر کنید، رنگ که گرفت برش دارید. هر چقدر پیازهاتون یک نواخت و با یک ضخامتی خلال شده باشه، خورد شده باشه، کمک میکنه که پیاز داغ یک نواختری هم داشته باشه، یعنی یک نواختر سرخ میشن، یک دستتر سرخ میشن. مثلا من تنبلی کردم با دست این کار کردم، ولی اگه مندولین داریم با مندولین راحت تره. حتی چه خوشمزه است. سلام. بوی پیاز داغ بهت خورده؟ غذات انقدر پیاز داغ نداره، هیچی چاشنی و مزه نداره. خب این از پیازمون. خمیرمون رو بیاریم بیرون. بابا رو میبینید؟ ظرف شیشه‌ای، میتونم اینا رو بهتون نشون بدم، گازایی که داره متساعد میشه. عزیزایی که شما باشید که مقداری سبزیجات و پیاز داغ و هر چیزی که به ذهنتون میرسه و براتون خوشاینده. پنیرهایی که آب نمیشه،
شوید خوش، زیره اگر چیزای این چنینی خوشتون میاد. پس مواد میانی و چیزی که میخواین داخلش بریزین کاملا به خودتون و ذائقه خودتون. اینجا چی داریم؟ یه مقداری زیتون دارم. بسیار خوب. دو تا دونه گردو بد نمیشه. کمی رزماری هم خورد میکنیم. فلفل سیاه، اینم از نمک، یه کمی روغن زیتون. خب بریم سراغ خمیرمون. یه مقداری روی خمیر رو آرد پاشی کنید. دورش رو کمی آزاد میکنیم. خب من حالا میخوام که بدون اینکه زور زیادی بهش بیارم خمیرمون رو باز کنم. حالا موادمون رو بریزیم بینش. تقریبا خوبه و تقریبا الان یک نواخت پخش شده. دوباره بیاین برین تا جلو. انتهای خمیرم رو میبندم. این سمتم همینطور. یه میچه. خب ما میخوایم براشون قالب‌های کاغذی درست کنیم. برای این قالب‌های کاغذی نیاز به کاغذ روغنی داریم. ناکنین کاری که میکنیم اینه کاغذ رو به پشت یه تا میکنیم به داخل، برش میگردونم، دوباره یه تا میکنم به پشت، دوباره برمیگردونیم. این میشه دیواره قالبمون. حالا هر طرف از این کاغذ رو میتونید جمع کنید و خیلی راحت اگر نخی چیزی دارید با نخ ببندید، ولی اصلا نیازی هم نیست. ببینید ببندینش. بیاین این سمت و با این سمت هم همین کارو بکنید. نکنید. حالا من ته هر کدوم از این قالب‌ها یه مقداری هم سبوس میریزم برای محکم کاری. خمیرمون رو میخوایم به 3 بخش تقسیم کنیم. میارمش بیرون و سعی میکنم که انتهاش رو از پهلو بگیرم بیارم ببندم. دوباره جمعش میکنم و تو خودش جمع میکنم. خب این اول.
اینم از سومی. خب روی خمیر رو بپوشونیم. اجازه بدید من یه پارچه بیارم. فر رو هم باید روی 220 درجه سانتیگراد بذاریم گرم شه حسابی. خب بچه ها تقریبا فر ما گرم شده حسابی. بیایم ببینیم اینا چقدر بزرگ شدن. خیلی خوب، تقریبا سایزشون حالا شما تو فیلم میبینید براتون مشخص تره، ولی به نظر میاد 2 برابر شده باشه و دیگه وقتشه که بریم بذاریمشون توی فر. من کاری که میکنم اینه که یک مقداری آب اسپری میکنم روشون. رطوبت اولیه کمک میکنه که روی نوناتون حسابی ترد بشه. آب اسپری کنید و سریع بذارید توی فر. بریم. فکر کنم وسطی خیلی خوشگل شه. چقدر؟ 25 دقیقه. عجب رنگی. یه مقداری خنک شده. ببینیم که چطور از آب در اومدن نونامون. قیافش که خیلی بامزه است. بافت داخلشه خیلی خوش عطره. رزماری، پیازداغ، رزماری رو کامل حس میکنم، پیازداغ رو کامل حس میکنم، بعدش یه مقداری زیتون و راست رو بخواین بهتر میدونید چقدر این نون با پنیر خوشمزه است. به به. این شما و این هم نان پیازداغ و رزماری. خلاصه امیدوارم که درستش کنید، ازش لذت ببرید. قربونتون. خیلی زود میبینمتون. تا اپیزود بعدی مراقب خودتون باشین.